خبر؟ چی کنی دکتر؟ حالت چطوره؟ چه خبر؟ که پشتو بوسه یه نه هر سال پذیرش بیمارستان بزن دکتر مجید از دیروز تا حالا ایراد مستقر رو بیم. حالا فعلا باید بریم تش این که چی کنه اصلا. در ماشینم داخل مرکزه. دیگه بعد از ظهر ما اومدیمش یه ویدیو بگیریم. صبح شیفت کاریش فکرم صبح بود. پزشک دکتر سلام. حالت چطوره؟ خبر؟ چی کنی دکتر؟ حالت چطوره؟ چه خبر؟ خب دکتر بنگار خلوت خیلی؟ ما ایران بیشتر تایم کاریش چنه؟ صبح ها؟ صبح و صبح ما مریض دارم. مریض که زیاد کسی نداشتیم خدا رو شکر بدیم. چند تا خودمون نمایی کردیم اومد یه مقدار آموزشی ندیم شد. حالا لیستش میده برده بید. خسته نبایی. بگم فعلا همیرو چون سخته مثلا راه یه دوری زم منطقه و مثلا چطوریه دکتر یه چیزی که ایرو مردمش خیلی بینن خجالتی هن. یعنی از دوربین و بقولی حرف اینا یکم انگار خجالتی کشن و دوست ندارن بیان جلوی دوربین. حالا کار سختی کنه واقعا. ایرو یکم از همیرو به نظرم شروع بکن. یکم اطلاع رسانی کن و شما مثلا اینا که آقا ما چنیم و اینا ولی منیترم اجباری بنام. نه اجبار نه. نمیدونم یکی وقت ما نهایتا ما با دوربین نیریم دکتر. نه اینو بیماری چیزی داشته بوم اگه چنی بود مثلا یه وقت باید اینکه بگویش من کامان فیلم نشد. یه وقت فیلم نگرفتیم دلیلشه. حالا عملشون بکنیم در مورد فیلم برداریم. نه اگه خواست اگه نخواستم که کار لبه داشتی در موردش انجام میدیم و درست دارم. این پشت دکتر انگار شخ میزنه نه؟ پشت هم پذیرشمون انجام میده. انگار شخ میزنه. بخیر برم بیرون تا زیر دستی بینم. چه جالبه یکم بریم باشد. باش مینه انجام میدم بعد باش. انگار امروز چطور بی دکتر؟ من تا از مدیر من خود آموزش نگاه میکنم.
بیشتر سعی کردم برم اکثر وقت آموزش روی داشتی خب درمان فعلا خدا رو شکر کنم که با خانوادی هم همه میتونم یکی ریان رانه میدیدم. آموزش رو میدیدیم. الان خیلی راحته بیان دکتر. شوخ میگم الان خیلی راحته بیان. بارون زید؟ نه سی که واسه میره ها قبلا با خریزن الان محوطه جز محوطه درمونگاهه ولی بنده خدا تدبیری شیراز رایداری رو خودش یه زمین بلا استفاده تخمش میزنه هر سال طبق چیزی که کشمانه رو خوبه اتفاقا خوبه هر سال همین ریزه شد. بله حالا اگه شد بعد با راننده تراکتور یه صحبتی بکنیم. شغله هم ولی شاید بعضی از بینانیان نونستمون اول خوبی محصول مورد نظر که خمسی کنن پاشن دونشه حالا دیگه بعضی نیکی روزن بعضی ریرونه دیگه بستگی به دست تا بیا بره از دونشه بسته شخ بشه هم عقب باست هم عقب باست. خب دکتر این سنگ برش بیا کمکش ها با کمکش میلگرد بر یا حسن نبوی کمکت بین دکتر دونستی چه از این بوریک استفاده کنن؟ از چون بوری؟ میلگرد ببینی؟ بیا تا برم بالا. دونستی چه از او میلگرد بوریک استفاده کنن؟ مثلا شاید سوال بوسید چه کلوفتر میزنن که نبره. سوراخش هم نه سوراخش کلوفتری فارغ چه به نظر دی کار کن بوریکی زنن بوریک زنه که اینم واداره سیچه بوریکی زنن ها سیچه مثلا یکم کلوفتر نیزنن که نبره موقعی که دارن شو میزنن کلوفتر بزنن تون میخنه دارن دونی که بخونه لایه بیاری دکتر چرا تا از جوه گندمه؟ انگار جوه درسته؟ جوه جو حالا بعدن یه میرو دکتر جو میروید از جو بعدن یه میرو تو تا چند وقت دیرینی؟ برم من قصد میده وقتی نمیده است لایه ترس هر چی بیشتر راست میلیارد باری چینی ولی عجب زمینیه دکتر همش گیاه خاکه دکتر خونه بوریکی او میله که زنن داخل او سوراخه باید مقاومتش و او خود شخمش خود خیش کمتر بود
اگر بیشتر بود موقعی که گیری کنار یه سنگی چیزی و جایی که مثلا او میگیرد بره او زیریش که ها همین نگاه بر ها مثلا تو گوش سوراخش مثلا چون تنگه بعد باید کلاف بزنه به جایی که یه سوبو حد نه باشه ولی فیلمش موجوده داشت نیتریم آسمان لیک کنی چه نه دکتر؟ من بالا چه نگم؟ یه چه نه دکتر؟ یا کوره سی آتش زدن زبالیل مربوط به پزشک زبالای عفونی ها؟ زبالای عفونی که راه دفعشون سوزوندن خب جو ناری دکتر؟ جو ناری جو تد نبی؟ جو کیسه بریزیم یکم بریم خب برای الان تا بیا خب برای تا بریم دکتر تو بشینی اوور ها قبلا که تراکتور نبی دکتر با خر با گاو و خر شخ میزن الان چه تراکتوره خیلی دیگه واقعا راحته بیم مردم ها ولی ما اصلا نیگرمت یک خبر خوب هستی دارم امید همکارت اینه برای دکتر برای خزیری شیرینه فکر کنم اوه جو که خبر خوبه چی بی دکتر خوش خبر بود خبر خوبه دل دهنه هیچی دکتر شد میزنن یه دامه ها اینقدر ماهر نیست بوریشی کنه اگه شد بعد تمام که یه صحبتی باشون بکنیم این رو اغلب کشاورز و دامداره حتی این همکار ما حتی پذیرش بیمارستان هم دام داره این همکار ما که حتی دیگه کاری کنم پذیرش و اینا کشاورزی هم در کنار انجام من که برام بلندش کو بری خود جایی کنه ما نه خدایی زمینش خیلی خوبه این هم خیلی قلق داره سکو با یه جوری بریزی که به فاصله 1 سانتی متری بیفتن معلومه بلده واقعا اوسه هر سال پذیرش بیمارستان بزن نه خب این نگاه امسال نوبت بزار
بزرگی با مشافی وصیت کرد برام بزرگ. حالا پذیرش عوض او پذیرش بریزش. پذیرش نیخیم. یک گونی ریزی باش نه. لازم. میره چای رضا؟ ها. بخمش نزنیم باید. چچینیو؟ چچینه؟ اوه؟ فاضلاب به سر بولی یا؟ کمکش به میتونی خیلی امتحان کنی؟ از این برای امتحان تو جونم اینقدر یر داره که اینقدر یر داره یه بار یه جوری ریزیشون که تخت این دستش مثلا ایتو یاورش دکتر که پشکه او ایتو؟ که پشکه او ها خدایی تو استعدادت میگی قضیه بیشتره والله خیلی رزیدمش تا سال دیدنی دکتر ایرو وقتی که بهاری بود ایگه که سوزی بود خیلی قشنگی بود مخصوصی بیمارستان غذای بکری بود مریضل بیان این کار بیشتر دکتر سیر روحیه بیماران انجام میده نه سیپیل شد نه دکتر سیر روحیه بیمارانه نه والا سیپیل شد مثلا بهار که بهاری بود تا تقریبا پاییز که امسال که بریزنش یه محیط خیلی قشنگی روحیه روحیه بیماران واقعا عالی بود درست خب ما بریم سراغ کار کنیم بریم آمبولانس هم زیرم داخل که هوا سرده سرما نخور چیزی که خیلی مشاهده بودی آقای فراتور داخل 2 روز مفرمایشان و خونوادی دوستا خونواده‌ای که دیر ما قبلا هم منطقه اومندی متاسفانه از لحاظ سطح بهداشت دهان و دندان خیلی ضعیفه بله واقعا خیلی پایینه و یه سری دستگاه تجهیزات درمونگاه داریم یه سری دیگه هم داخل 2 روز درخواست نامینو امروز اومد و آوردیم سی رو ولی فعلا دندون پزشک کسی نیست حالا به چند تا از همکاران دندون پزشک هم گفتیم انشالله یکیش مسئولیت قبول کنه و بیا سی منطقه که حالا برای دستگاه تجهیزات هم نشونه بدم انشالله از این لحاظ هم یه کار مفیدی کرده
خب این دستگاه از هم حضور داشتی رو خب وجود داشت منظورته؟ وجود داشت با کمک شبکه بهداشت زحمت کشید دستگاه و من تحصیلات رو یه سری تحصیلات کم داشتن و درخواستم یه سری هاشون دیروز اومدی هنوز در پزشک نومه ایشالا در پزشک هم بیا ولی بیشتر مخم حالا تا جای کمی اینا قبل از که تو در پزشک بیا سعی کنم آموزش مربوط به مراقبت از زمان و درمانستشون رو پیشگیری بکنن که دیگه نیاز به درمان هم نبود که دیگه به این مرحله نرسه ولی باز الان چون بعضی نیاز دارن واقعا و شرایطی ما کتاب خوان تا شهر برن و هم از لحاظ هزینه هم از لحاظ فاصله و انشالله هم راه بیفته این بقیه جایدن بشمت برم ایران آزمایشگاه چیزی که از همکاران هسته خودش خوشبختانه البته 2 روز بیشتر نتونستم متقاعدش کنم روزهای چهارشنبه و پنجشنبه آخر هفته یا کیه آقای محمدی؟ و بلای محمودی یا محمدی رو محمودی یا روزله پنجشنبه جمعه و آزمایشات که نیازمند از بیماران میگیره اینجا هیچی آقا معامله مثلا لازمه معامله مشکلی نداریم که تا معامله دارم تجربات که عرستان مدارک که از کارهای مربوط به خانمان ماها انجام میده کارهای مربوط به آقای من خب انجام میدم ولی خدا رو از لحاظ تجهیزات دارویی یا تجهیزات چه خدا رو مربوط نداره مقدار در نگاه خوش بافتش فرسوده قدیمه ولی باز خدا رو شکر مهم درمانه که انجام و اتاق من دیروز وقت نیاز دیدی باره با پزشک خواهد ها برندی بندی حالا چون داخل خودش اشاره کردی چون بیماران کنه منطقه شهری هلا زیاد اورینت نیستن که مثلا فیلمش رو بگیری شاید چند تا فیلم اولیت اینطور درامش کنی نه خود نه دکتر همه جالبه خود منطقه اشاری بعضی خانواده‌ای کم راه واسه فیلم گرفتی هم دست کار خود درد بده تو خود باید باشون صحبت کنی اوکی دکتر تا بریم فعلا یه دوری او روستال اوری بزنیم روستال شرقی نه رنگ دکتر تا بریم سمت روستال غربی بریم آباد شرقی نه رنگ بریم آباد غربی با چشم خانی غربیه بیا برای برای تا اون ببند سردی بود واقعا دکتر خیلی سردی مخصوصا از ساعت 3-4 به بعد واقعا فکر کردم اون منطقه اشاری که هستیم خیلی سرده ولی ایران از اون سردتره این سرمایه خشکی داره سرمایه خشک استخون سوزیه میگه برو دکتر بگیر نگه بیر تازه همه منم نه رش اوبره دکتر اوبره
بقیه هم همین روستانو بریم دکتر. برای ها. وایلا. شوق ما هم زیور رده. آنیا. از لوزیم. پاسگاه دکتر. برای بایی که گفتی؟ خواه دارشتی مزور بیان تا ایران نه دکتر گفتی 10 متری تهران سر 1 کیلومتر میل جاده دکتر سمت روستای همکارتان. روستای خیلی زیادی داره. لردگان دکتر، شهرستان لردگان 365 تا روستا داره. اندازه یه سال. اندازه یه سال. مثلا روزی یکیشه که ما بریم 1 سال طول کشه. کم کم هم داره شب میشه و قلعه بیدار. شوی دکتر. بشم یه در. ماشینه بره میرونه. ماشین تازه بده میره بشم میره دکتر. شو هم ببین. آمده ایدی خورده آبش مشکل داره. چند آب نداره. باید چیزی. ها. بشم هم. یه چاقوی داخل در ماشین بیارش با. چاقو محمد. ها. مال؟ ها؟ نی خب چنش اما می در قفلش که اوکی نه ها اوکی دلاله اوکی نیست دلاله همش بازاری نه داره بگویند با کلید با کلید دکتر با کلید ها اوکی ها ها میرم بیو دکتر شب شد دیگه و قرار دکتر تا برای تستینگ هم شد. ایروبی تماس هست.
تا بازه؟ اینده کی بایی؟ شوی دکتر خیلی روزل کوتاهی هست. روزل ها خیلی کوتاه بود. خب دکتر قرار ببرد سینا. یه چایی بزنیم دکتر؟ به نظرت ها؟ یه چایی بزنیم؟ چه بزنیم؟ نظرته؟ در مورد کتاب توضیح کوتاه برام خوندی یا نی خوندی دکتر باش؟ 40 صفحه خوندم امروز. 40 صفحه؟ به نازم یه تایم خالی داشتم یه نیم ساعت. باحال یا نه؟ خیلی کتابه بیشترم از رشته ما ارتباط داره. داستان کلا خب اسمش معلومه طاعون، یه بیماری که در رو دوره یه واگیر رو بیا خیلی چیز بدی داشت. شروعش اینطوریه که از موشل شروع بود. از موش مثل کرونا، مثل کرونا که از خفاش مثلا. بعد نه از یعنی موش شروع یعنی اول موش مریض رو بی. خب کرونا خفاش کرونا نگیر. خب بعد یه دکتری بی بعد داخل ساختمونی بی یه روز یه موشی دی گوشه سالن مرده روز اول و سرایدار گو موشه برداره و چه باید شو اینا. روز دوم را دی تا مثلا 3 تا موش من ساختمونه این خیابون باید تا اون جدوله من خیابون موش همچنه بیشتری بود تا جایی که تقریبا در عرض 9 روز روز 9 شهرداری آماری که او داخل شهرداری آماری که داخل او روز 3000 موش جمع کرده موش مرده. بعد این رو کم کم چه بی مسئله موشل یه ذره سیشون جدی بی تا یکی گرگردی یا یه روز بعد تا سرایدارشون حالش خیلی بده علائمی هم که او بیماری داشت تب شدید بی و حالت قده های عفونی اکثرا گردنشون و کمرشون ایدرام و وقتی همسر سرایداری و سراغ دکتر حالش برام خیلی بده که دلیلش چنه به خستگی به خسته و بیره خیلی حالش بده و سری دکتر رستش تا تبش خیلی بالاه تبش 104 درجه فارنهایت بعد تقریبا 40 درجه سانتیگراد 41 ها. بعد اول دکتر تشخیص دیگه داد فکر مثلا یه بیماری چیزش که خورده درمان سیستیش انجام داد تبش اومد 97 درجه فارنهایت. بعد رفت فرداش سرایدار مرد. اولین فوتی با این مریضی. عکس روی جلدش دکتر؟ عکس روی جلدش مفهوم خیلی زیادی داره. چه نه دکتر؟ ببین الان یه آدمیه که فکرش باز خود فکرش یه ماسکی سر صورتشه. کلاغیو ماسکیه؟ نه ماسکیه حالت کلاغ بیشتر اشاره داره به خود ماسکه یعنی ماسکش کلاغیه ماسک کلاغ هم انگار بیشتر اینه هردکی چی آلیه فعلا تا ایرو حالا جدیوبی بستی دکتر الان جدیوبی که وقتی به بقیه همکاران زنگ زی متوجه بی که همچین مریضلی اونم داره و درخواست که این مریضلی با این قرنطینه ولی گو تا وقتی بالاتر اجازه ندن اجازه ما نداریم همچین شرایطی نستی این مریضل فراهم کن فعلا تا اینو شما خوندم حالا باز بقیهش خوندم حالا کم کم با بیننده بعد یه نتیجه یا آقاش بگو که
این چطوره؟ چای چای بیاری یا هم برن؟ نه باید بیام؟ برم دمنوش بردی ها؟ دمنوش بردم یا یه ذره طولش نم که دمنوش بردم شمو سر تخت در باز بی سرده بی باشه قبتر اوکی خب زنگی بزنیم دکتر ایسا دکتر بی معرفت دا زنگ اونم نزه کلو بزنمش بهتر بود تو گوشی منو بده یه دوتا کامنت از بینندیل بخونیم جواب بدیم بعد این دویدار شد دویدار تا بخوا برداره چه ایدت پهندسی همون خیلی آماده ایم تا دکتر بخوا جواب بده دکتر دکتر یکی نوشت و سلام دکتر حالت داره تری برای جایی که تصویر درست بیا و وقت رسی زنگ حالا هر وقت رسیدی زنگ بزن داخل چی بزنم؟ نه دکتر گوگل میت برو قطیبی اما گوگل میت بزنم شاید بهتر داخل ماشین بی قطعه هست تو بریم خیلی کامنت رو بخونیم کامنت رو بخونیم دکتر صبح زنگ زنیمش که با سینا هم صحبت کامنت دکتر یکی نوشت که سینا چطور به شیمی درمانی ادامه میده آنا ویکتوریو چطور به شیمی درمانی ادامه میده؟ آره یعنی چطور کی بره شیمی درمانی خب شیمی درمانی سینا هم جلسه اولش قبل از چی بی کلا قبل از اون گم شدنش بی ویدیوش هم خدمت دوستان به اشتراک گذاشتیم جلسه دومش هم روزی بی که شما با دکتر ریسا خواستیم بیاین منطقه که برایم بیمارستان که تصادف کردیم و الان هم جلسه سومش با دکتر ریسا چون ما ایرونیم با اپراتور اوور و کسی فیلم نگیره ولی نگران نبون از هم بیننده روند درمانش کاملا به درستی طیبو و ما مراقب هستیم یعنی هیچ جای نگرانی وجود نداره درست بابت دکتر چند روز پیش نوشت که خیلی حال سینا رو پرسیم فقط دکتر اون ویدیو قبلی کلن حال سینا رو خیلی پرسیم دکتر ای خیلی چه بکنی؟ یه توضیح سی بینندیل به سی ترجمه خیلی ایگان که آقا ترجمه نیست ترجمه حسه ترجمه ما ایزنام سیشون ولی متاسفانه یکم باشم بگو که کود طرفش تنظیماتش کنین اینا داخل یوتیوب شما خودتون باید او قسمتی که وقتی ویدیو نه خیلی ها رو مستقیم بله
بشی بده دکتر. بله. وقتی وارد کانال داردراگی بود اگه نت یاری بده شارژ نداره. به عنوان مثال شما ویدیو رو انتخابی کنید. یه قسمت داخل تنظیمات زیرنویس داره. یه قسمت زیرنویس رو انتخابی کنید. تمام زبان آقای اپراتور سعی کرده سیشا به اشتراک بگذاره. زبان همه زبان ها هست. پرتغالی برزیل هست، اکثرا نویسن برزیلی دیگه. همه زبان ها ما مهمه و انگار روسی نداره. داره روسی هم داره. تمام زبان ها هستن میتونن دیدن استفاده. پس همون قسمت تنظیمات درسته من؟ قسمت تنظیمات وقتی زنی ایره خوش زیر قسمت زیرنویس ساب تایتل داره. بزنه سرشو جمعه خیلی پرسیم دکتر. حالا که داخل ترجمه این توضیح هم بدم، ما در زبان فارسی هم به خانم مؤنث بو بگویم او، آقا بو مذکر بو بازم میگیم او. و وقتی زیرنویس فارسی سیش قرار دیدیم وقتی به بقیه زبان تبدیلی بو او بعضی وقتا اشتباه، مثلا به عنوان مثال سینا او به کاری بریم ما، بعضا اشتباهی شی استفاده بود داخل زبان انگلیسی و این مشکل هم هست که ایشالله و بزرگیشون بخش دیگه کارش نبود. خب باشه دکتر، دیگه ما کم کم دیگه باید قربونه برم قرار بی دکتر استاب را تیستینا انگار الان پیام دارن نتشم خراب بی نرفتم تیستینا. حالا ایشالله صبح شیرم که حتما برو هم خون دیدم تنگیو بیستیش هم سی بینندیت ویدیو ازش بگیر تماس دستگیری دارن. خب باشه دکتر بفرما بسیار نکنه یه کم کم شما هم استراحت بکن. دست در صبح هم اگر شد برم دیگه کم کم ما این 2 روز داشتم پروندیه لو تعداد افراد روستا لیمونه بررسی کردم وضعیتشونه. اگه بابی از صبح دیگه وارد کار رو انشالله که مشکلی پیش نیاد. اگه سوالی چیزی داری بپرس من تمامش سوال که نه دکتر سوالی فعلا نه. ترجمه چیه فعلا سوال ندارم. انشالله که دکتر دراز رو بخواستن چه اینو بذار بخواست فردا لباس لنچو بکنه بریمش. خب دکتر فیلم رو قطعی کنم تا